سلام دوستان، مرتضی هستم از کانال انگلیسی و در این ویدیو قصد داریم درس هفتم از کتاب 4000 واژه ضروری در زبان انگلیسی رو با هم بررسی بکنیم. خوشحال میشیم که ما رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنتاتون از ما حمایت کنید. اون زنگوله بغل رو هم فعال کنید تا به محض منتشر شدن ویدیو جدید اولین نفری باشین که تشریف میارید و ویدیو ما رو میبینید. خب دوستان، اولین کلمه هست basis به معنای اساس یا پایه. The basis of something is the main part of amount of it. basis یعنی اساس یا بخش اصلی یک چیزی رو ما میگیم basis. با عنوان مثال My grandfather gets his hearing checked on a yearly basis. میگه پدر بزرگم همیشه شنواییش رو چک میکنه، معاینه میکنه به صورت سالیانه، یعنی هر ساله. کلمه بعدی biology به معنای زیست شناسی. بایو به معنای لایف میشه و دوستان پسفند لاجی به معنای study of something، یعنی مطالعه چیزی، که biology میشه مطالعه زیست یا زندگی که میشه زیست شناسی. Biology is the study of living things. دوستان living things یعنی موجودات زنده معنی میده. We learn about the human heart in biology class. میگه که ما راجع به قلب انسان یاد گرفتیم در کلاس زیست شناسی. کلمه بعدی cage هست به معنی قفس. A cage is something that holds an animal so it cannot leave. میگه که قفس هم چیزیه که حیوانی رو نگه میداره برای اینکه نتونه اونجا رو ترک کنه. We put the parrots in their cage at night. میگه که ما توتیا رو گذاشتیم توی قفسشون در شب. کلمه بعدی colleague هست دوستان. colleague به معنای coworker یعنی همکار. A colleague is somebody you work with. کسی که شما باهاش کار میکنید. مثال My colleague helped me finish the job. همکارم کمک به من کرد که کار رو تموم کنم. کلمه بعدی colony. دوستان کلمه colony به معنی مستعمره معنی میده، یعنی در واقع یک کشوری که تحت کنترل کشور دیگه ای بوده. A colony is a country controlled by another country. کشوری که تحت کنترل کشور دیگه ای بوده. مثال The USA was at one time یعنی یک روزی. Okay? It means once. میگه یک روزی ایالات متحده آمریکا مستعمره a colony of Great Britain بریتانیای کبیر بوده. Great Britain یعنی بریتانیای کبیر. Debate به معنای مباحثه میشه، این بحث جدی. To debate is to seriously discuss something with someone. یعنی به طور جدی بحث کنی چیزی رو با کسی. مثال The husband and wife debated which TV to buy. میگه با هم بحث کردن زن و شوهر که کدوم تلویزیون رو بخرن. کلمه بعدی depart هستش. depart به معنای exit یعنی خارج شدن. To depart is to leave some place so you can go to another place. میگه ترک کردن یک مکان برای رفتن به مکان دیگه. مثال The plane departed for Italy at 3 o'clock this afternoon. میگه هواپیما خارج شد برای ایتالیا در ساعت 3 امروز بعد از ظهر. Depress که یک فعل هم هست یعنی افسردگی، افسرده شدن. To depress someone is to make that person sad. دپرس کردن و ناراحت کردن کسی یعنی اون شخص رو ناراحتش بکنی. The bad news from work depressed the man. میگه که اخبار بد اون مرد رو ناراحت کرد. خب factual به معنای به طور حقیقی میشه دوستان که یک صفت هستش. So factual means حقیقی. A factual report یعنی گزارش حقیقی or message includes true details. شامل جزئیات حقیقی و واقعی هست. مثال John learns about history from factual books. میگه که جان با خبر میشه از تاریخ با استفاده از کتاب‌های factual یعنی حقیقی، کتابایی که ریل هستن و در مورد مستند هستن. دوستان کلمه learn در اینجا معنی با خبر شدن معنی میده. معنی یاد گرفتن هم معنی در واقع
نرمالش هست. در بعضی از جملات دانی با خبر شدن معنی میده. fascinate معنی مجذوب شدن، شیفته چیزی شدن. To fascinate someone is to make that person very interested. یعنی مجذوب کردن کسی، یعنی علاقه‌مند کردن کسی. The kitten was fascinated by the ball of yarn. دوستان yarn به معنای ریسه یا رشته معنی میده و kitten به معنی بچه گربه میشه. میگه اون بچه گربه مجذوب چی شد؟ توپ در واقع ریسه نخ شد. کلمه بعدی میشن هست، یعنی مأموریت. A mission is an important job that is sometimes far away. مأموریت یک کار بسیار مهمی که برخی اوقات far away یعنی در دور انجام میشه، جای دور. مثال The woman's mission was to help sick people. مأموریت اون خانم کمک کردن به افراد بیمار بود. کلمه بعدی nevertheless یعنی با این وجود که یک adverb یا قید هستش. Nevertheless shows a difference to what is expected or known. نشون دهنده در واقع تفاوت برای آنچه که انتظارش میرفته یا شناخته شده. He is usually friendly. خب میگه که این شخص چی بوده؟ friendly یا صمیمی بوده. معمولا صمیمیه. Nevertheless با این وجود he wasn't friendly this afternoon. ما انتظار داشتیم که friendly باشه چون مودش friendlyه. اما میگه که امروز بعد از ظهر friendly نبوده. پس nevertheless یعنی در واقع آنچه که خلاف انتظار هست رو نشون بده. Occupation به معنای شغل یا حرفه. An occupation is a person's job. یک شغل یک فرد رو میگن occupation یعنی شغل یا حرفه، پیشه. My father's occupation is a dentist. شغل پدر من دندان پزشکی. Overseas به معنای اون طرف آبها که adverb یا قید هستش. Overseas shows an action happens in another country across an ocean. Overseas یعنی اون طرف آبها. میگه نشون میده یک فعالیتی که اتفاق میفته در کشور دیگه. Across an ocean یعنی منظورش اینه که اون طرف آبها. John often goes overseas for vacations. میگه جان اغلب میره واسه تعطیلات اون طرف آبها به کشور دیگه. Persuade به معنای متقاعد کردن، وادار کردن. To persuade someone is to make that person agree to do something. یعنی باعث میشه که اون شخص موافقت کنه با انجام کاری. مثال The children persuaded their parents to buy them gifts. یعنی اینکه بچه‌ها والدینشون رو متقاعد کردن یا راضی کردن که هدایایی رو برای اونا بخرن. روت به معنای track یا مسیر معنی میده دوستان. A route is the way you go from one place to another. یک مسیری که شما از یک مکان به مکان دیگه میرید که میشه روت. مثال I saw many new houses along the route to the city. من دیدم خانه‌های جدید بسیاری رو در امتداد جاده to the city به سمت شهر. Ruins. دوستان کلمه ruins به معنای ویرانه میشه. Old buildings that are not used anymore. یعنی ساختمان‌های غیر قدیمی و فرسوده که دیگه استفاده نمیشن. دوستان anymore یعنی دیگه نه. مثال I visited some interesting ruins in Greece. پس ruins به معنای ویرانه معنی میده. میگه من بازدید کردم از چند تا از این ویرانه‌های ساختمان‌های خیلی قدیمی جذاب و جالب در یونان. کلمه بعدی scholar به معنای پژوهشگر. Scholar is a person who studies something and knows a lot about it. یک شخصی که چیزی رو مطالعه میکنه و چیزای زیادی راجبش میدونه. مثال The scholar knew much about art history. میگه که پژوهشگر چیزای زیادی رو در مورد تاریخ هنر میدونست. Significant به معنای مهم که صفت هست. A significant person or thing is important. یک شخص یا چیزی که significant هست مهمه. مثال I read many significant novels as a literature major in university. میگه که من ناول‌ها یا رمان‌های خیلی مهمی رو خوندم
as a literature major به عنوان رشته تحصیلی ادبیات در دانشگاه. دوستان major به معنای field of study یا رشته تحصیلی میشه و گفته که در دانشگاه. و اما کلمه آخر volcano به معنای آتشفشان. A volcano is a mountain with a hole on top where hot liquid comes out. یک آتشفشان کوهی است که یک حفره در بالای اون داره که در واقع مایع داغ ازش خارج میشه. When the volcano erupted. Erupt means فوران کردن. گفته وقتی که آتشفشان فوران کرد smoke, دود and smoke and heat و گرما fill the air. هوا رو پر کرد. fill یعنی پر کردن. خب وارد تمارینش میشیم دوستان. گفته که fill each blank with another form of the word from the same sentence. A factual description is based on facts. میگه که یک توصیف واقعی بر اساس حقایق هستش. خب nevertheless is based on 3 words. میگه که nevertheless بر اساس 3 تا کلمه هستش. For example never, the و کلمه less که ترکیب این 3 کلمه است میخواد بگه. A keen debater likes to debate. میگه کسی که مباحثه‌گر مشتاق هست. keen یعنی eager. کسی که مشتاق مباحثه هست دوست داره دیبیت رو یا مباحثه رو. When you make a departure, you depart. میگه وقتی شما departure میکنی یعنی خروج میکنی در واقع فعلش میشه چی؟ You depart. Your occupation is the work that occupy your time. میگه شغل شما کاریه که اشغال میکنه وقتتون رو. Occupy یعنی اشغال کردن. دوستان فعلش میشه occupy و occupation به معنای شغل یا حرفه که اسم است. A ruined building is in. میگه یک ساختمان ویرانه is in ruins. هست در خرابه ها. A colonist lives in a. میگه کسی که مستعمره هست کوچ‌نشینه میگه زندگی میکنه in a colony. یک کسی مهاجر هست زندگی میکنه در مستعمره in a colony در یک گروه در یک دسته. colony یعنی کلونی یک گروه یا دسته معنی میده. A biologist studies biology. میگه کسی که biologist هست زیست شناسه مطالعه میکنه biology علم زیست شناسی رو. Number 9. Someone suffering from depression. دوستان یادتون باشه که کلمه suffer به معنی رنج کشیدن همیشه با from میاد. پس این نکته رو یادتون باشه. گفته someone suffering from depression feels depressed. کسی که رنج میبره از افسردگی احساس depressed یا افسردگی میکنه. When something is significantly different, the difference is significant. Significantly صفت میشه significant یعنی مهم. هم میتونه در مورد شخص استفاده بشه، شخص مهم، انسان مهم و هم در مورد غیر انسان اشیا. اما اینا رو گفته با هم مچ کنید. گفته که به عنوان مثال میشن که با ION میشه میشن مأموریت. روت مسیر با TE میاد. کلیگ با GUE و factual با UAL. colony با NY مچ میشه. در قسمت C گفته چک کنید جملاتی که makes the most sense according to the bold words. بر اساس کلماتی که بولد شده معنی میدن. A scholar can teach you many things that you didn't know. کاملا صحیح هستش. پژوهشگران چیزایی رو به شما یاد میدن که شما بلد نیستین. Most people fly on a plane when they go overseas. و اینم درسته. قسمت A. Many people feel happy when they depart on a trip. میگه بسیاری از افراد خوشحال میشن وقتی که اونا به یک خارج میشن برای یک مسافرت. خب Doctors never persuade people to take medicine. خب A پاسخ صحیح هست در اینجا. If you travel overseas, you stay in the same country. کاملا اشتباه است. پس B پاسخ صحیح هستش. Number 5. Some people like to visit ruins to learn about the past. برخی افراد دوست دارن که بازدید کنن از جای قدیمی برای اینکه یاد بگیرن با خبر بشن از گذشته که کاملا درسته. بعدی
Some students like biology because they learn about rocks. خب نه ربطی نداره. When people debate about something, they have different ideas. B. پاسخ صحیح. You should see a scholar if you don't want to do your homework. میگه شما بایستی یک پژوهشگر رو ببینید اگر که نمیخواین تکالیفتون رو انجام بدین که بی ربطه. A debate involves only one person. توی یک مباحثه میگه تنها یه نفر وجود داره که اینم غلطه، پس بی پاسخ صحیح هست. If you study biology, you will learn about different animals. اگر شما زیست شناسی رو مطالعه کنی در واقع راجع به حیوانات متفاوت مختلف یاد میگیری که A پاسخ صحیح هست. If you depart late, you can get to school early. اگر شما دیر خارج بشین شما میتونید برسید به مدرسه در واقع زود، که اینم اشتباه هست و بنابراین B پاسخ صحیح هستش. اما بچه ها بریم سراغ بخش اصلی که متنش هست. A beautiful bird، یک پرنده زیبا. Dr. Norton occupation was a scholar of biology. میگه شغل دکتر نورتون پژوهشگر زیست شناسی. He learned all about animals on a daily basis. میگه روزانه چیزای زیادی رو راجع به حیوانات یاد گرفته. One day، یک روز he met a sailor، یک در واقع ملوان رو میبینه from a colony overseas، از اون طرف آبها که مستعمره بوده. The man told Dr. Norton، میگه که اون مرد به دکتر نورتون میگه که about a talking bird، یه پرنده سخنگو. The bird fascinated Dr. Norton، میگه که اون پرنده توجه دکتر نورتون رو به خود جلب میکنه یا مجذوبش میکنه. So he told his colleagues، بنابراین او به همکاراش در مورد این میگه. They debated with him، اونا باش مباحثه میکنن، بحث میکنن. No one thought a bird would be able to talk. هیچ کسی فکر نمیکرد که پرنده بتونه حرف بزنه. He tried to persuade them، او سعی کرد اونا رو متقاعد کنه. But they laughed at him، اما اونا بهش خندیدن. Nevertheless، با این وجود Dr. Norton believed the bird was real. میگه اعتقاد داشت که این پرنده واقعیه. His new mission، مأموریت جدیدش was to find it، پیدا کردن این بود. He wanted factual proof، میگه که سند واقعی میخواست. The next day، روز بعد he departed for the colony، میگه که او خارج شد برای رفتن به اون در واقع کلونی یا مستعمره. The sailor he had met told him، میگه اون ملوانی که او رو ملاقات کرده بهش گفته بود که به دنبال مردی بگرده named، با نام جایی، who would be able to help him، که قادر بهش کمک کنه in his research، در تحقیقش. After a month of sailing، بعد از در واقع یک ماه حرکت در دریا، Dr. Norton finally reached the colony، میگه سرانجام رسید به اون گروه و اون مستعمره. Where he met جای، که میگه که جایی رو ملاقات کرد. I can take you to where it lives، من میتونم تو رو به جایی که اون زندگی میکنه. It اشاره به همون پرنده داره. It lives by the volcano، جایی سه، جایی گفتش که کنار ولکانو یا آتشفشان در واقع قرار داره و زندگی میکنه. They left the next day، روز بعد اونا اونجا رو ترک کردن. A week later، یک هفته بعد they arrived at the volcano، اونا رسیدن کنار آتشفشان. Every day، هر روز they walked around and looked for the bird، اونا هر روز میگشتن دنبال پرنده. But they couldn't find it، اما نمیتونستن اون رو پیدا کنن. After 1 month، بعد از یک ماه Dr. Norton could not find the bird، نتونست پرنده رو پیدا کنه. And this depressed him، و این ناراحتش کرد. He decided to go home، تصمیم گرفت برگرده خونه. On the route back، در مسیر برگشت he walked past some old rooms، میگه که در واقع عبور کرد از ویرانه های قدیمی. He heard someone say hello، میگه شنید که یه نفر داره میگه سلام. Who are you؟ تو کی هستی؟ He asked.
Dr. Norton looked up and saw a bird. میگه نگاه کرد به بالا و یه پرنده را دید. Dr. Norton put the talking bird into a cage. میگه دکتر نورتون اون پرنده سخنگو رو گذاشت داخل قفس. Then he returned home. سپس برگشت خونه. He had made a significant discovery. او یک کشف بسیار مهم انجام داد. Discovery به معنای کشف میشه دوستان. اما بریم سراغ سوالات درک مطلبش. گفته What is the story about؟ داستان در مورد چی هست؟ A route to a new place. یک مسیر در واقع به مکان جدید. Scholar who finds a talking bird. پژوهشگری که پیدا کرد یک پرنده سخنگو رو که بیت پاسخ صحیح هست. گفته Why did Dr. Norton go overseas؟ چرا رفتش به خارج از کشور؟ دلیلش اینه که He was on a mission to find the talking bird. در یک مأموریتی بود که پیدا بکنه پرنده سخنگو رو. گفته At the end of the story. در پایان داستان We can infer that. Infer به معنای استنتاج کردن یا در واقع یک چیزی رو فهمیدن. در پایان داستان ما چی میتونیم استنتاج کنیم؟ خب ما میتونیم یه چیزی که استنتاج کنیم اینه که در واقع با تلاش کردن موفقیت به دست میاد. Jay didn't like Dr. Norton. Finding the volcano was also a significant discovery. The bird would be the factual proof that would persuade his colleagues. And the bird had fascinated people in the colony for a long time. خب میتونیم قسمت سی رو انتخاب کنیم. یعنی پرنده یک سندی بود که متقاعد میکرد همکاران. به خاطر همینم بود که پرنده رو انداخت تو قفس و برد پیش همکاراش. سال بعدی according to the passage طبق متن کدومی که از سوالات در واقع میگه همه اینا درسته بجز Joy fed bird to the talking bird. میگه جایی غذا داد به fed به پرنده bread میگه نون داد به پرنده. خب این کاملا اشتباهه. جواب اشتباه هستش. و سال آخر میگه که what depressed Dr. Norton. چی باعث شد که دکتر نورتون افسرده و ناراحت بشه که با توجه به متن پاسخ این سوال رو می‌نویسید. خب دوستان به پایان این درس میرسیم. موفق و مایت باشید. خدا نگهدار.